سنترال پارک یک دونه چیزا واس کرده اولادای ریزه هم است مسجد چه طرف از اون جایدن فاونتین داره نه خوبه مردم رشکش هم قزه است صبح چیم بخواهیم که کم کرم بود حلقه این روز دعوی مستنه موسم خوب سنترال پارک رایش بخواد ایمیسی اون متر از این چی کردم تا سیده از قول چی تیرشنی تا سیده وزو سیتی فیری تا یک دنه سرخ گلاه داره گلاهش تو کن نه بیاد تو درخت تو کن درخت چیز است گل چی بسیار خوشنمای گلاه داره موز تو سیده رفتن سنترال پارک واحد جگهش کم فراخه نرمالی زمین کم